برای دقت کار برای در بحث عکس و هوایی و سایر نقشه ها، حتی می توانید برای افزایش دقت ثانیه رو به دقیقه تبدیل کنید، بعد مجموع آنها رو به با تقسیم 60 به درجه تبدیل کنید. بنابراین مختصات نقطه با نظر ما برای این نقطه 53.5 با تقسیم 30 بر 60 x خواهد بود و y 36.5 خواهد بود. این نقطه 45 تقسیم 60 و چیز در حدود 64 صدم خواهد شد، یعنی مختصات خواهد شد 53 درجه و 64 صدم برای x و y 36.5. مختصات 4 نقطه رو به دست میاریم در 4 گوشه نقشه بعد ویو ریجستن ترانسفرم. در این پنجره در قسمت دستینیشن x و y 4 نقطه رو به ترتیب وارد میکنیم. میتونید به حسب متر فاصله ها رو وارد کنید و منجر رفرنس رو انجام بدید یا به حسب درجه. هر دو آنها شیوه کار به یک صورت میوشد. مختصر نقطه اول با کلیک کردن در پنجره عدد به طور خودکار به قسمت پایین اضافه می شود. عدد دوم عدد سوم عدد بعدی چک میکنیم عدد وارد کرد و 53.5 36.5 53.64 36.5 53.64 36 36 53.5 36. حال باید دقیقا با انتخاب آیکون برای زوم کردن روی نقاط به اصطلاح کلیک کنیم، زوم کنیم، بعد اون نقاط رو توسط آیکون سورس پوینت تعریف کنیم در روی عکس یا تصویر اسکن شده و سعی کنید دقیقا زوم کنید نقطه اول که این نقطه می باشد فرض مشخص می کنید نقطه یک، نقطه دوم انتخاب میکنید مختصاتش 5.36 36.5 سعی کنید بیشتر زوم کنید تا دقت کار ما هدفون آموزش میشه. برای این بدون زوم کردن زیاد انجام میدیم. نقطه سوم انتخاب آیکون سورس پوینت نقطه سوم تعریف میکنیم. نقطه بعدی نقطه چهارم انتخاب. بعد از اینکه هر چهار نقطه در روی تصویر مشخص کردیم فرمان از تحت نام استور کنترل پوینتس فعالش میکنیم. گزینه رایت ورد فایل فعال میشود. کافی است که روی این گزینه کلیک کنیم تا فرمان رو صادر شود و پنجره مربوطه برای ذخیره کردن نتیجه کار ما سیو شود. حال اگر لایه ما یک لایه وکتوری یعنی یک لایه رقومی باشد که شما اقدام به رقومی سازی کردن یا ترسیم کردن آن در محیطهای جیس نمودید، اما مختصان صحیح نمیشد و میخواهید یک ژئورفرنس مجدد انجام بدهید، یعنی مختصاتی دارد که صحیح نمیباشد، قصد دارید مختصات آن را تصحیح نماییم یا عمل ترانسفورم را انجام بدهید، در اون صورت دقیقا مشابه مراحلی که ذکر کردیم را انجام میدهید، یعنی مختصات را 4 نقطه یا حداقل 4 نقطه را در نظر میگیرید، x y را وارد میکنیم. در نهایت به جای گزینه رایت ورد فایل که برای تصاویر اسکن شده میباشد یا عکس و هوایی، گزینه مجاور آن که
در این شرایط فعال نمیشد، فعال خواهد شد تحت نام ترانسفورم تمپ، یعنی منتقل کردن، انتقال یک لایه یا تمپ. این فرمان را مشابه مراحل ذکر کرده انجام می دهید تا ترانسفورم تصویر مختصات برای یک لایه وکتوری رقم شده انجام شود. حال ادامه کار رو پی می گیریم که تعریف شدن مختصات چهار نقطه، بعد روی ورد رایت ورد فایل کلیک کنیم. نقطه دیگری که باید رایت کنیم، پنجره رایت ورد فایل باز خواهد شد، پیش‌فرض دارد تحت نام لایه اسکن شده برفض بهشت با فرمت GJW. اگر تیف باشد با فرمت متاسب با اون خواهد ذخیره شد و توصیه میکنیم حتما این فایل در کنار فایل اسکن شده شما یا لایه یا فایل عکس‌سربایی یا نقشتون ذخیره شود. اگر این لایه از فایلتون جدا شود